Okay. So how do we do this during the whole school day? How do you fit all of this in, given what you're already doing? با توجه به اینکه خب خیلی از کارهای خوب رو شما انجام میدین، چطور فکر میکنید که این حرکت‌های خیلی ساده رو هم میشه توی برنامه روزانه کلاستون بگنجونین؟ So we want to encourage everyone to think about how development happens simultaneously. We don't teach walking time separate from talking time. میگن که ببینید که چجوری همه اینا رو میشه گنجوند و ما we don't teach walking time. میشه من کمک کنم؟ موقع پرورش بچه ها وقتی که بچه داره رشد میکنه، بخواد وقتی که حرکت کنه، راه بره یا صحبت کنه، در همزمان این انجام میشه در کودک. نمیاد اول بچه مثلا راه رفتن یاد بگیره بعد صحبت کردن یاد بگیره. این یک تلفیق همزمان بر رشد مغز بچه و اینم همینه. We don't teach walking time, talking time. Okay. So it all happens in the brain together. So we need to think about how we can teach it together in the classroom. در واقع اشاره به توسعه رشد مغز کردن اون موقعی که اینو گفتن، یعنی نیازی نیست که آدم مثلا حتما برای راه رفتن حرف زدن یاد بگیره، حرف زدن راه رفتن و این همه با هم دیگه در حین آموزش تو کلاس هم اتفاق میفته وقتی که رشد همزمان اتفاق میفته. So we like to think of the child as a flower. So this kind of looks like a flower. به عنوان یه گل در نظر بگیرید بچه‌ها رو که داره رشد میکنه. So the child is in the middle, but they don't just do one thing at a time. Your school day has all of these things happening. این شکل رو در واقع به شکل گل you mean this figure Yes. as a flower? Yes. Okay. این شکل رو به شکل گل در نظر بگیرید که بچه به عنوان یک موجود انسانی در مرکز هست و همه این فعالیت‌ها و ویژگی‌ها دورش به عنوان گلبرگ‌ها هستند. همه اینها با هم اتفاق می‌افتند. Right? So when we just stood up to clap, we did ما همین الان بلند شدیم دست زدیم. we did motor. ما فعالیت به اصطلاح حرکتی انجام دادیم. موتور. Yeah, muscles. همون These are موتور muscles. muscles. ماهیچه‌هامون استفاده کردیم. Good. I gave you verbal directions, so that's receptive language. من به شما دستورالعمل گفتاری زبانی دادم، بنابراین شما زبان دریافتیتون و ادراکیتون رو استفاده کردید. I gave you a visual prompt because you had a picture. من به شما یک سرنخ تصویری دادم به خاطر اینکه شما تصویرش رو اینجا داشتید. And the picture also has text in English and Farsi. و این تصویر متن انگلیسی و فارسی هم داشت. همه اینا به شما کمک میکرد. And we did some math because we were counting. ما یه مقدار ریاضی هم کار کردیم چون داشتیم میشمردیم. So when you think of the flower and what we just did, you're integrating many aspects of learning. And so best practices are mindful of purposely and explicitly incorporating multiple types of learning to help children succeed. بنابراین ببینید همه این فعالیت ها همزمان در آموزش اتفاق افتاد. بهترین شکل آموزش اینه که مجموعه ای از مهارت ها رو با همدیگه به شکل ادغامی مورد استفاده قرار بدیم. So like our speakers this morning talked about, we have areas that students do very well with and areas where they're weaker. همونطور که صبح هم همکاران من مطرح کردن، خب بچه‌ها یه سری نقاط ضعف و یه سری نقاط قوت دارن، همونطور که تو تصویر می‌بینین. So very often children with autism and other neurodevelopmental disorders are not good at processing auditory information, but they're much better visually. اکثرا بچه‌های اوتیسم غالبشون روند شنیداری یعنی مهارت شنیداری زیاد خوبی ندارن و اونها در مهارت دیداری بهتر هستند تا در شنیداری. So a lot of the strategies we're going to give you that we hope you come away with and use tomorrow in your class, a lot of them incorporate visual supports. So always think of ways you can make things more visual because you're going to help them learn more. بسیار از تکنیک هایی که ما میخوایم به شما آموزش بدیم که تعدادش فردا استفاده میشه، اینها مبتنی هست بر مهارت های تصویری و دیداری و مطالبی هم که ما ارائه میدیم مبتنی بر تصویر هست. Good. Okay.
So how do we do this all day? چگونه همه اینا رو توی مدرسه توی یه روز کاری در مدرسه انجام میدیم؟ You have to build your routine because it happens every day and children know what to expect. یه برنامه ثابت روزانه باید حتما براش داشته باشید، به خاطر اینکه خودتون بدونید قرار اینا رو انجام بدید و مهمتر اینکه بچه باید بدونه که اینها قرار اتفاق بیفته. And we talked a little bit about this morning, but the important part here is that, again, that flower, thinking like a flower, you're addressing development in multiple ways at the same time. در واقع نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که همه اینا داره اتفاق میفته، ولی همیشه اون گله یادتون باشه، به خاطر اینکه قراره که در حین آموزش رشد و توسعه در واقع یادگیری ها و رشد مغزی همزمان اتفاق بیفته. همیشه اون گل رو مد نظر داشته باشید. Okay, so think about what you do every day. How do you teach all of the areas of development? Think about how your classroom runs or how you do your therapy. یه لحظه تصور بکنید که شما وقتی که در طول روز در مدرسه درس میدین چطوری میشه که همه این حوزه هایی که الان بهش اشاره کردیم با همدیگه در واقع فعال بشن و توی آموزش ادغام بشن. So when you think about your everyday, how do you plan for communication, behavior, and sensory all together? Communication, behavior and sensory. توجه بکنید که در هر روزتون در واقع این مهارت ها در 3 حوزه ارتباطی، حسی و عملی communication behavior رفتاری و در حوزه رفتاری که به عنوان سوم هست چجوری همه اینا توش ادغام میشه. So typically, if you give the students instruction, you say, please turn in your homework. You've told them what to do, and maybe you've written it down, so you've given them receptive directions and possibly something visual. خب توجه بکنید، میخوان که به دانش آموز بگین که تکلیفتو آماده کن، نشون بده. خب ما داریم بهش یک در واقع پیام یا سرنخ زبانی، دستورالعمل زبانی میدیم که اون باید در واقع مهارت دریافتیش رو، زبان دریافتیش رو مورد استفاده قرار بده. همزمان هم داریم یک سرنخ تصویری یا دیداری بهش میدیم. If you are correcting someone to say, please pay attention, or you're saying, good listening, thank you for listening, you're managing their behavior. اگه مثلا شما رفتار یک کسی رو، یکی از دانش آموزا رو میخواید اصلاح بکنین که بهش بگین که مثلا توجه کن، یا اینکه بگین که مثلا تو شنونده خیلی خوبی هستی، خوب داری گوش میکنی، یا این کار خوبیه که دارید انجام میدید. Are you noticing how your students are positioned? Does the furniture fit their bodies? Do they have all of their materials? And if so, then you're thinking of the environment and possibly sensory issues too. بنابراین اینجا خیلی مهمه که توجه بکنین. فقط این نیست که شما ازش بخواید که اون توجه بکنه و اونم توجه بکنه یا گوش بکنه. به این توجه بکنین که چطوری نشسته، روی چی نشسته، محلی که نشسته به چه شکلی بهش داده های حسی میده و از لحاظ حسی وضعیتش روی صندلی یا جایی که نشسته چه وضعیتی هست. So as I went through that, how many of you felt, yeah, I do that. I do that every day. چند نفر شما هر روز این کار رو انجام میدین؟ Okay, good. And how many of you, as I went through that, thought, oh, I have something new I need to think about now? چند نفر شما فکر میکنن این چیز جدیدی که باید بهش فکر بکنین تو مدرسه؟ Okay, terrific, good. Good. Okay, go ahead. So what can you add to your structured lesson? So when we think about sensory, are the students ready to learn? You can add get ready exercises to help them learn. So what we've been doing as an auditorium, clapping your hands and hugs and squeezes, can help them get ready to learn. بنابراین آماده سازی حسی نقش بسیار مهمی در یادگیری بازی میکنه و به همین خاطر کاری که ما الان اینجا کردیم، اینکه شما بلند شید، دست بزنید، دستاتون رو به شکل ضربدری بگیرید و به چپ و راست بچرخید، اینا همه نمونه از کارهای حسی هستند که میتونن بچه‌های ما رو در مدرسه به لحاظ حسی به سطحی از آمادگی برسونن که بهتر یاد بگیرن.
And then when you think about behavior, how are the children being reinforced? Do you have their reinforcement ready to go? Do you have their stickers? Do you have their candy? Do you have their toy ready? و خب تو حوزه تقویت کننده هم به شکل همزمان باید حواستون باشه که استیکراشون رو آماده کردین که فوری بهشون پاداش بدین. آیا جایزه‌ای اگه براشون در نظر گرفتین اون رو از قبل آماده کردین و در دسترسه که بلافاصله پاداش اونها رو بهشون بدین که این تقویت کننده اثر خودش رو داشته باشه. Where can you add visuals, more visuals? Where can you add a picture to help them learn? در واقع این سوالی است که کدوم قسمت از برنامه روزانه‌تون میتونید داده‌های تصویری بیشتری اضافه بکنید که به یادگیری بیشتر اونها بیانجامه. And then can the language be modified to help their understanding? Can you use less language to make the message more clear? چه بخشی از زبان خودتون رو در کلاس میتونید اصلاح بکنید که کمتر کلمات استفاده بکنید، کمتر زبان توصیفی استفاده بکنید بعد در ارائه دستورالعمل‌ها و در ارائه مطالب درسی که اونها بهتر دریافت داشته باشند. And then do the children have a way to communicate with you every time you work with them? And can they have choices? So Marcia and Melissa talked about choices. How are you setting that up throughout your day? و آیا این فرصت کافی در اختیار دانش آموزتون قرار میگیره که بتونه به موقع و به اندازه با شما ارتباط تعاملی برقرار بکنه؟ آیا همینطور که مارشا و ملیسا صبح گفتن ما براشون انتخاب‌هایی رو به اندازه کافی در نظر میگیریم در طول روز که بتونن از بین اونها انتخاب بکنن و بر اساس اونها با ما ارتباط تعاملی برقرار کنن؟ So this is a picture of a schedule. It's a little bit small, but we want you to have a sense of all of the activities that could be happening through the day, down on the left, and then all of the areas, remember the flower? Those are all the areas going across the top. When you look at your day, what areas are you making sure that are happening all day? این جدول یه چک لیسته و توجه بکنین که در ستون سمت چپ تمام فعالیت‌های روزمره هست. اگه من درست تشخیص دادم بله همینطوره. و در بالا از اتاق فرمان اگه ممکنه یه مقداری رزولوشن تصویر رو بیشتر بکنین چون خوانا نیست، کلمات ریزن. اگه ممکنه یه خورده کوچیک‌ترش بکنید شاید بهتر دیده بشه. و در قسمت بالا پس سمت چپ فعالیت ها، در قسمت بالا تمام اون گلبرگ های اون گلی هست که در موردش صحبت کردیم و اونها باید به شکل ادغامی برای بچه در نظر گرفته بشن. شما این چک لیست رو باید ببینین که در طول یک روز میتونین کامل چک مارک بزنین، پر کنین که با بچه انجام شده یا نه. And it's a way for the team, the teacher and the therapist to be thinking about how we're teaching. در واقع این چک لیست دقیقاً کمک میکنه به این که کل تیم با همدیگه فکر بکنن، تیم گفتار درمانگر، کار درمانگر، معلم، که فکر بکنن آیا چجوری دارن الان آموزش رو پیش میبرن، آیا درست دارن میرن جلو یا نه. So here are some examples, stuff to do. خب چند تا مثال اینجا میبینین. Okay. So we wanted to come up with some really practical ideas of things that you can do in the classroom on a daily basis. One is getting at the child's level. Getting at the child's level. Okay. یعنی اندازه خمشین بله بیاین در لول بچه چشم تو چشم باهاش صحبت کنید.